ما با این شیوه جدیدی که در تعامل مذاکراتی دولت جمهوری اسلامی اقدام کرد و طراحی کرد موافقت کردیم، گفتیم اون جو جهانی شکسته بشه، از دست دشمن ابتکار عمل گرفته بشود و بتوان جمهوری اسلامی برای افکار عمومی دنیا، برای همه کسانی که در دنیا بدون هیچ گونه غرض و مرضی در باره مسائل قضاوت میکنن، روشن بشه که حقیقت مسئله چیست. یه حالا مذاکراتی رو دارن میکنن. این مذاکرات به هیچ وجه به معنای این نیست که جمهوری اسلامی از حرکت علمی و فناوری هسته‌ای ذره‌ای کوتاه خواهد آمد. این همه شما بدانید و توجه داشته باشید و همه بدونن. اون چه که در زمینه هسته‌ای تا امروز به دست آمده است، یک بشارتی است، یک مژده است برای ملت ایران، برای اینکه می توانند راه‌های بسیار رفیع قله‌های علم و فناوری رو بپیمایند، چه در این صنعت و چه در همه صنایع مهم و حیاتی دیگه. این هیچ نبایستی متوقف بشه یا کند حتی بشه. لذا در همین مذاکرات هم مذاکره کنندگان ما تأکید کردن و پافشاری خواهند کرد و باید بکنن برای اینکه کار تحقیق و توسعه و پیشرفت در زمینه فعالیت هسته‌ای به هیچ وجه توقف بردار نیست، کما اینکه هیچ کدام از دستاوردهای فناوری هسته‌ای هم قابل توقف نیست، قابل تعطیل نیست. اونچه که امروز به دست آوردید اینها افتخاراتی است، اینها مال ملت ایرانه، کسی حق نداره بر روی اینها معامله کنه و کسی هم معامله نخواهد کرد. رهبر انقلاب اسلامی در همین خصوص به مذاکرات چند سال پیش ایران با دو کشور دیگر برای تهیه سوخت رآکتور تحقیقاتی تهران اشاره کردند و گفتند خوشبختانه استعدادها خیلی خوبه. دشمنان ما هم یک روزی بود که باور نمی کردن، اون روزی که مذاکرات مربوط به سوخت 20% که احتیاج بود برای این رآکتور تهران و مذاکرات پیچیده و سختی انجام گرفته بود و طرف ها خیال می کردن که جمهوری اسلامی رو در سکنج گیر آوردن. خب یک شکل، یک شیوهی، فرمولی بالاخره تأیید شد، تصویب شد، تأیید شد، بنا شد که اقدام بشه. آمریکایی ها اخلالگری کردن، خرابکاری کردن، نگذاشتن. بعد از آنی که همه چی تمام شده بود و قطعی شده بود، آمریکایی ها نشون دادند که بناشون بر اعمال غرض است، بناشون بر دشمنی است، بر ایجاد اختلاله، برخلاف اونجایی که به دوستانشون در منطقه و در منطقه آمریکای جنوبی گفته بودن که نه ما میخواییم قضیه حل بشه. چه بشه؟ که بعضی از مسئولین ما هم اینجا باور کرده بودن که اینجوری خواهد بود. بنده از همون اول گفتم آمریکایی‌ها نخواهند گذاشت، ولی خب شما برید امتحان کنید. رفتن به نقطه عملی و فعال رسیدن، آمریکایی‌ها زدن زیرش. ما گفتیم خب این همین چیزی بود که ما از پیش میدونستیم. دانشمندان هسته‌ای گفتن ما خودمون میله سوخت و صفحه سوخت رو تولید خواهیم کرد. وقتی این خبر گفته شد، غربی‌ها تمسخر کردن، گفتن اینا بلوف میزنن، خاطر جمع بودن که این کار نخواهد شد و این کار در کمتر از زمانی که قبلا پیش بینی شده بود انجام گرفت. مبهوت شدن دشمنان جمهوری اسلامی. در همه قضایا همین جوره. حضرت آیت الله خامنه‌ای با تاکید بر اینکه مسئولان نیز باید در مورد دستاوردهای هسته‌ای تعصب داشته باشند،
به برخی مطالب در داخل کشور در خصوص هزینه فایده موضوع هسته‌ای اشاره کردند و گفتند تبلیغات دشمن یک امتدادی هم گاهی در داخل پیدا میکنه. بعضیا مسئله هزینه فایده رو مطرح میکنن. نگاه کنیم ببینیم در مقایسه هزینه هایی که داریم میپردازیم با فوایدی که میبریم کدام بالاتره. به نظرم خیلی همراه با نگاه ساده اندیشانه و عامیانه است این نگاه. چه جور هزینه ای؟ کدوم هزینه ها رو میگم؟ تحریم رو میگم؟ فشارهای سیاسی رو میگم؟ خب این تحریم و فشارهای سیاسی بهانش هسته ایست. اون روزی که ما هسته ای رو نداشتیم همین فشارها بود. اون روزی که ما مسئله هسته ای رو نداشتیم رئیس جمهور کشور رو در یک دادگاه یک کشور غربی اروپایی محاکمه کردن، به طور غیابی متهم کردن. از این بالاتر امروز جرأت این کارا رو هم نمی کنن به خاطر همین اقتدار ملی که خوشبختانه ملت پیدا کرده. تحریم و فشار سیاسی ناشی از هویت مستقل ملت ایران و جمهوری اسلامی است که از ایمان او و از اعتقاد اسلامی او سرمنشأ میگیره، از نگاه به افقهای بلند آینده است که این ملت و این نظام داره. دشمنی ها به خاطر اینه. اگه هسته ای هم نبود همین فشارها همین تحریمها به شکل دیگری بود، کمان که الان میبینید دیگه. الان در مذاکرات هسته ای میکنن، قرم قرم آمریکایی ها شروع شده که بله بعضی از این تحریمها مربوط به حقوق بشره. خیلی خب، حالا حقوق بشر هم طبق استانداردهای شما درست کردیم، یه عیب دیگه ای پیدا میشه. تا وقتی شما زیر بار تحمیل زورگو و قلدر محله نرفتید بهانه گیری ادامه داره. راهش چیه؟ راهش این است که به قلدر محله بفهمونید که شما زور قبول نمی کنید، شما زیر بار زور نمی. تنها راهش این. رهبر انقلاب اسلامی با تاکید بر اینکه مذاکرات باید ادامه یابد و چارچوب آن هم موضوع هسته ایست خاطر نشان کردند مذاکره کنندگان کشورمان هیچ حرف زوری را نباید از طرف مقابل قبول کنند و روابط آژانس بین المللی انرژی اتمی با ایران نیز باید به صورت متعارف و غیر فوق العاده باشد.